سلام بینندگان ارجمند، مدت است که مقامات انتظامی تاجیکستان میگویند که اگر مخالفین تاجیک به وطن برگردند کسی به آنها چیزی نمیگوید و میتوانند آرامانه به زندگی معمولی ادامه دهند. به بعضی هم که پرونده جنایی دارند گفتند که برگردید عفو میکنیم، هرچند کسی ثابت نکرده است که آنها گناهی کردند. برعکس خودشون هم میگویند برای دیگراندیشی و تنقید حکومت آنها را افراطگرا و جنایتکار نامیده پرونده باز کردند. در برنامه امروز در همین باره صحبت میکنیم که دعوت برای بازگشت و وعده ها برای به اصطلاح عفو چه معنی دارد؟ حکومت از نیرو گرفتن مخالفین میترسد یا چیز دیگر؟ مهمانان برنامه شراف‌الدین گدایف رهبری حرکت اصلاحات و رشد تاجیکستان و شاکرجان حکیموف حقوق شناس و دکتر علم‌های حقوق شناسی. در ابتدا سوال از هر دوی شما، دعوت برای بازگشت به تاجیکستان و به اصطلاح عفو چه معنی دارد؟ شاکر جان، در ابتدا میخواستیم که نظر شما رو بپرسیم، چی میگوید شما؟ تشکر. طبق تجربه جهانی و از جمله تاجیکستان عفو و بشردوستانه بودن نیت ها و هدف های استراتژیکی که همین گونه تصمیم را میگیرد گواهی میدهد و موافق مقصد می بود که اگر همین گونه تصمیم گرفتند رهبریت سیاسی و مقامات تطبیق کننده این گونه قانون ها صمیمی باشند، صداقتمند باشند و من بعد تا زمان معین تحت پیگیری قرار نگیرند، طوری که قبلا نیز بعضا به نظر می رسد یا مشاهده می شود و این باعث نگرانی، ناراحتی و کمتر شدن اعتماد میان جانب ها یعنی دولت و مخالفین نیز شده است. جناب گدایف، شما راضی هستید به این حرفایی که شاکر جان حکیموف گفتند؟ نظر شما چی است به این سوال؟ حکومت وقتی آخر تحت فشار فعالیت اپوزیسیون در خارج کشور قرار گرفت و حکومت مجبور شد که این اقدام ها را پیش گیرد به خاطر سوس گرداندن فعالیت اپوزیسیون در خارج کشور. یعنی اگر حکومت مجبور نمیشد هیچ وقت نیاز پیدا نمیکرد که یک نفر را برای پول، یک نفر را برای کدام وعده ها به تاجیکستان برگرداند. یعنی حکومت کسانی را به تاجیکستان برگردانده ایستاده است که آنها نزدیک به اپوزیسیا دارند. این نشانه خیرخواهی حکومت نیست، این نشانه ترسی حکومت است که با این راه و وسیله میخواهد فعالیت اپوزیسیون را در خارج کشور تا اندازه سست گرداند. من فکر میکنم که اگر حکومت اینجا نشانه خیرخواهی میشد، آن مهاجرانی که در روسیه هستند 2.5 میلیون آنها رو برمیگردان. اینجا تنها هدف بالای سوس گرداندن فعالیت اپوزیسیون در خارج کشور است. شاکر جان، شما واقعا با این حرفایی که جناب گدایف گفتن راضی هستید که یعنی که حکومت برای برگرداندن شهروندان یعنی نیتی خیرخواهانه ندارد؟ شما چه میگویید؟ باید یک چیز اقرار شد که هر دولت کوشش می نماید که مخالفین ایدئولوژیش و در بعضی موردها سیاسیش نیز در خارج کشور کمتر باشد و بنابراین تمام شرایط ها را در رابطه با تامین کفالت امنیتی آنها در داخل کشور به وجود می آورد و قانون های مربوطه را نیز در این مورد قبول می کند و تا که شهروندانش که در رابطه با اعتقاد و عقیده و موقع شهروندیش در خارج کشور با فعالیت‌های سیاسی ادامه می‌دهند و در تشکل افکار جمعیتی داخل کشور با استفاده از دستاوردهای معاصر تکنولوژی و غیر کمونیکاسیون و شبکه‌های اجتماعی می‌توانند تغییرات وارد کنند، این احتمالیتی به وجود آمدن تهدید و خطرها نیز می‌شود. چند نمونه داشتیم که منتقدان تندلحن و چندی از اعضای گروه هایی که حکومت افراطی مینامید برگشتند و جزایی نگرفتند. مثلا من میتونم مثال بیارم به طور روشن صابر ولیف عضو گروه 24 که آمد حالا با هم حکومت و به زندگی معمولیش برگشته است. جناب گدایف، شما به این حرفا چی میگویید؟ ببینید، من اصلا با صمیمی بودن عفوی که حکومت پیشنهاد میکند باور ندارم، چون که اگر حکومت واقعا صمیمانه میخواهد یک کاری خیرخواهانه را انجام دهد، ما زندانی‌های خیلی سیاسی در داخل تاجیکستان داریم. اول شروع کند از آنها که آنها در زندان هستند، آنها را آزاد کند. بعدا
شاید یک فکری، یک باوری، یک اعتماد در حکومت پیدا شود که واقعا حکومت یک هدفها و مقصدهای خیرخواهانه دارد و چند نفر هم که با راه پول و برگردانده است، اینها به خاطر نمایش دادن این یک برگشتنی نمایشکارانه است که حکومت با این راه میخواهد که همه درست است و مخالفان دارند برگشته ایستادن و مخالفان را هم برمیگرداند که چندان تاثیری ندارند و هدف گم کرده اند. هدف خودشون را هم یا به خاطر کدام هدفهای اجتماعی که میخواستن به آنها برسند حکومت برایشان پیشنهاد کرد. یعنی این نفرها هستند. حالا تقدیر آنها چی می شود ما نمیدونیم. من تنها یک مثال آورده میتوانم که خودی ما سازشنامه صلح داشتیم که سال 1997 به امضا رسید. حالا طرفهای آن همین سازشنامه در کجا هستند؟ خودی محمد علی حید که عضو کمیسیه آشتی ملی بود حالا در زندان است. حکمت الله سیف الله زاده، خودی آن همین جلال الدین محمود که چند هفته پیش هم حکم زندانش برآمد بود، دوباره یک دفعه عفو شد و دوباره به زندان کشیده. ایده میگویند که ترغیبات گسترده مخالفین دولت و انتقاد پیوسته آنها از کارهای حکومت تاثیر داشت و حکومت از بیم آنکه این هم به عامه وسیع تاثیر میکنند نرمتر شد و راه دیگر یعنی مراسا را پیش گرفت. آیا درست است؟ واقعا یک مراسا است؟ یک چیز رو باید تاکید کرد. مرحبا. بعدی بازگشتن مخالفین ایدئولوژی یا سیاسی به تاجیکستان، ادامه فعالیت سیاسی آنها باید آزاد باشد، مانع ایجاد نشود یا خود به طور اختیاری آنها من بعد موافق مقصد میدانند که فعالیت های سیاسی خود را محدود نموده موقع شهروندی خود را نیز تغییر دهند. ولی این تصمیم گیری ها باید طبیعی باشد. این یک است. از اصول های دوگانه استفاده نشود. دو و سوم وابسته به قابلیت ذهنی، استعداد تشکیلاتچی، صفت‌ها و عامل‌های مثبت انسانی جهت عملی نمودن آرمان‌هاشان، هدف‌هاشان در اقتصاد یا در فرهنگ، در علم حق داشته باشند. مانع نباید باشد. تشکر. به همین سوال نظر شما جناب گدایف چه است؟ ببینید حکومت وقتی که مخالفین یا یک ایده از این مخالفان را به تاجیکستان برمیگرداند میخواهد از آنها سوء استفاده برد، یعنی از آنها بهره های سیاسی گیرد و آنها را در مقابل ایده خودشان. میتوانید مثال روشن بیارید در عین همین نکته‌ای که حالا شما ذکر کردید؟ میتونید مثال روشن بیارید یعنی چی؟ یعنی ببینید فرض مثال وقتی که مرا دزدیده به تاجیکستان بردن، مرا مجبور ساختن که من بر مقابل آن چیزی که خودم فکر میکنم که درست است و فکر میکنم که حکومت جنایت صادر میکند، حکومت کار غلط میکند، بر مقابل فکر و عقیده و باوری خودم مرا مجبور میکنه که سخن گویم. یعنی من را در مقابل خودم، در وجود خودم به جنگ می اندازم. ها میخواستن که من بر مقابل آن چیزی که در خارج کشور میگفتم آمدن در تاجیکستان بر مقابل انا همون عقیده، به همون فهمش ها، به همون ارزش هایی که من فکر میکنم که درست هستند، بر مقابل انا همین ارزش ها من باید که سخن گویم و همفکران خودم رو به این یا آن جنایت یا مسئله ها متهم سازند. یعنی که این متهم ساختنی همفکران و هم عقیدگان است. در دوشنبه بسیار از نزدیکان اعضای گروه 24 وقتی در تماس با ما گفتند که جانب حکومت با آنها در تماس شدند در روسیه و کشورهای دیگر، اما وقتی که آنها باور کردند و آمدند وارد دوشنبه شدند که به زندگی معمولیشون برگردن، نسبت آنها پرونده باز کردن، بعضیشون حکم دادن. به این شما چه میگویید؟ گپ درباره رعایت قول، آداب سیاسی، فرهنگ معاشرت، مناسبت و در قول و عمل یک بودن می رود و اگر ما خواهیم که صاحب احترام باشیم، قول دادیم و در سطح هر چقدر بلندتر باشد پس آن رعایت شود. اما این مضمون آن را ندارد که نسبت آنها قانون عفو طبق ترتیب مقرر شده عملی شد
تطبیق گردید، ولی با استفاده از دیگر اصول ها مورد اونها پرونده آغاز شود. این البته نادرست است. نه نادرست، این یک پاسخ خیلی عمومی است، ولی دقیقاً شما چی میگویید؟ دویم شرافالدین یک چیز گفتن و اون درست است. در سیاست هر یک سیاستمدار وزن خاص دارد. بعضی اون نفرایی که راضی شدن بیایند، اگر صف آرایید شاید با وزن خاصشون با برابری یک نفر یا دو نفری که فضاساز می باشند و در تشکل افکار جمعیتی و شهروندان به خصوص تاثیرگذار می باشند نبوده است. اگر هدف ما کمتر قرار گرفتن مخالفین ایدئولوژی تحت فضای اطلاعاتی خارجی کشور و دیگر ارزش‌هایی که مخالفت با اساسهای ساخت کنستیتوسیونی دولت داریم و تمامیت ارضی و یک پارچگی باشد، پس اگر عفو وعده کردیم صمیمی باید باشیم و جهت ادامه فعالیت‌ها با آنها در هر رشته، هم سیاست، هم اقتصاد و هم فرهنگ علم شرایط به وجود آوریم. ولی وقتی که آنها مشاهده میکنند که دیگر نفرایی که در اینجا هستند و مثل من اما جای کار ندارند، محدودیت ها دارند و منبع چنین دستورها با در نظر داشت تجربه شوروی و بعضی کشورها از کجا برمی آید این انیق است، البته باعث نگرانی میشد و شاید همین عامل ها اعتماد را میان جانب‌ها کمتر کند. تشکر. واقعا چند نمونه داشتیم که منتقدان تندلحن و چندی از اعضای گروه هایی که از حکومت یعنی افراطی مینامید برگشتند و جزای نگرفتند. مگر دلیل آن نیست که حکومت به قولش وفا میکند؟ حالی که شاکر جان شما میگفتید در مورد آنهایی را که شما در نظر دارید من موافق هستم، ولی باید تاکید کنم که وزن خاص آنها در رابطه با تشکل افکار سیاسی و بین المللی نه در سطح بعضی نفرایی هستند که هم عقیده و هم اعتقاد شرافالدین گدایف می باشند. از این خاطر مناسبت باید دخوره نباشد و تجربه جهانی و تاجیکستان را نیز داریم، یعنی بستن سازشنامه یا دیگر سند با مساعدت کشورها یا سازمانهای مشخصی میانه روی خالص که کفالت امنیت آنها را نیز تامین کند و این باعث تکمیل دولتداری، نظام سیاسی و تشکل جامعه شهروندی نیز می شود و بدون شک مجموعی جلب سرمایه خارجی به اقتصادیات ملی بیشتر شده، صد و صفت زندگی شهروندان نیز بهتر می شود و شفافیت و مسئولیت زمامداران زمان تاجیکستان معاصر نیز بهتر و به مراتب بیشتر می شود. حاضر بیاید عین همین سوالی که به شما دادیم شما پاسخ دادید، شرافالدین گدایف چی میگویند؟ مرحمت. من در همین گفته های استاد یک دو چیز را قید کردنی هستم که وقتی ببینید سازشنامه صلحی که بین حکومت و اپوزیسیون به امضا رسید، این با میانه روی کشورهای با ما دوست و از لحاظ سیاسی استراتژی هستند، روسیه، ازبکستان و ایران و حتی سازمان ملل متحد که این سازشنامه امضا بستند و آنها کفیل این صلح بودند. اما این طرف صلح امروز در کجا است؟ یعنی حکومت با وعده های همون صلح و با این سازشنامه هایی که حتی با میانجیگری بعضی از کشورها و سازمان های بین المللی بسته می شود که تاجیکستان هم عضو سازمان ملل متحد است، اما اینها را اجرا نمی کند و حتی قرارهای سازمان ملل متحد در موردی آزاد کردن زندانیان سیاسی از جمله زید سعیدوف، مقصود ابراهیموف و 12 اعضای شورای عالی حزب رهبری حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، یعنی این نفرانی که قرارهای سازمان ملل متحد را آنها اجرا میکنند و این کفالتی که آنها دادن آنها به این عهدشان وفا نمیکنند، چگونه مخالفین به این حکومت باور کنند؟ بعضی ها در زیر یک گزارشی که ما درباره وعده های دولت تاجیکستان به مخالفین تاجیک داشتیم نوشتند که اگر در کشور برای دیگراندیشی کسی را تعقیب نکند و آزادی بیان باشد، هر مخالف و نامخالف که میل بازگشت دارند برمیگردند. نظر شما چی است؟ ببینید اصلا اگر که در تاجیکستان یک شرایط آزاد میشد و
هر شهروند میتوانست فعالیت سیاسی خودش را در تاجیکستان ادامه دهد. من فکر میکنم که حالا این وضعیت رو ما نداشتیم که تمام مخالف و دیگر اندیشان و از تاجیکستان فرار میکردند و خانه های خودشان را میگذاشتند می آمدند در اروپا برای عدالت، برای رسیدن به یک حکومت قانونی مبارزه می بردند. من فکر میکنم که اپوزیسیون‌های سالم، اپوزیسیون‌های نظامی در حکومت‌های به وجود میاد که در آنجا نظام قانونمند هست و وضع دموکراتی در آنجا تأمین است. اما در تاجیکستان که این وضع نیست و حالا ما مجبور هستیم که به خاطر امنیت جان ما، به خاطر مبارزه ما، به خاطر رسیدن به هدف‌های ما که در این کشورها آمده و دور از وطن به خاطر عدالت مبارزه میبریم. تشکر. شاکر جان، شما به همین سوال چی پاسخ میده و به نظرهای جناب گدایف راضی هستین؟ البته عامل‌ها، سبب‌ها و شرط و شرایط‌ها باید وجود داشته باشند و مساعد باشند. و دوم، این گونه دولت‌های علاهیده که اقتدار اقتصادی، حربی و سیاسی دارند، به خصوص مالیوی، میتوانند و حق معنوی دارند فونکسیون میانروی را به انجام رسانند، به دولت مساعدت کنند که مشکلات اجتماعیش تامین کند، در حل مسائل اقتصادیش سهمگذار باشند تا که بیشتری مهاجران از کشورهای مختلف به وطن اجدادشان برگردند و به اقتصادیات ملیشان کار کنند، اخلاق ما بهتر شود و عرف و عادت ها احیا شود و غیره. این تشکر. دویم و خیلی مهم بودن اراده سیاسی از جانب دولت تاجیکستان و مایل کردن مخالفین خارج در کشور نیز خیلی مهم است، زیرا که زمینه های اعتماد با استفاده از اصول های دیپلماتی و سیاسی بعد اینها وادار میکنند نزدیک شوند. تشکر. به خاطر آنکه وقت خیلی کوتاه است، بینندگان عزیز، برنامه گپ آزاد همینجا به پایان میرسد. صحبتی داشتیم درباره دعوت مقامات از مخالفین و پیروان آنها برای بازگشت به تاجیکستان. مهمانان برنامه شراف‌الدین گدایف، رهبری حرکت اصلاحات و رشد تاجیکستان، و شاکر جان حکیموف، حقوق شناس و معاون رئیس حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان، مهمان این برنامه بودند. من میرزا نبی خالقزاد میزبان برنامه بودم و آن را پیش میبردم. خدا نگهدار تا برنامه دیگر.